اما پیج 8 بچه و پارت listening گفته که در پارت A read the text about Mariana, then look at the 5 photos and extracts from an interview with her. منظورش بچه این تکست هست. اجازه بدین. خب این تکست رو گفته در مورد ماریانا بخونید و سپس نگاه کنید به عکس ها و جمله هایی که اینجا هست. نمبر 1، 2 و شماره 3 و 4 و 5 هم که توی صفحه بعده. نمبر 3، 4، 5. خب ابتدا ما بایستی اون تکست رو بخونیم و بعد این جمله ها رو نگاه میکنیم و گفته with a partner say how you think she finishes each sentence. و بعدش گفته با پارتنرتون صحبت کنید و بگید که هر جمله رو این خانم چگونه کامل میکنه به نظر شما این جمله ها و جاهای خالیش رو. این نمبر 1، اینم نمبر 2، نمبر 3، 4، 5. اوکی. حالا بریم تکست رو بخونیم. امیدوارم بچه کتاب رو داشته باشید دیگه. من زیادی روی جمله ها وای نستادم که شما اسکرین شات بگیرید. امیدوارم که کتاب ها رو دیگه خریداری کرده باشید. خب تکست رو بخونیم. Mariana Livataki is the head chef at Morito, a very popular restaurant in London. میگه این خانم ماریانا لیوادیتاکی سرآشپز رستوران موریتو هست که یک رستوران محبوبی هست در لندن. یک رستوران محبوب شناخته شده. اینطوری میتونیم بگیم. She was born on the island of Crete in Greece. میگه این خانم در جزیره کریت در یونان به دنیا آمده. Her father was a Cretan fisherman and her mother was Scottish. پدرش یک ماهیگیر اهل کریت بوده و مادرش هم اسکاتلندی بوده. Together they ran a seafood restaurant. با همدیگه اونها یک رستوران غذاهای دریایی رو اداره می‌کردن. Which is where Mariana spent most of her childhood. که در واقع اونجا جاییه که ماریانا بیشتر تایم کودکیش رو اونجا گذرونده. خب این یک توضیح کوتاه در مورد شخصی که میخوایم در موردش بشنویم. پیش از آن که بچه لیسنینگ ها رو پلی کنم من یه سری واژه اکسترکت کردم از دوتا لیسنینگی که خواهیم داشت و اینها رو شما دارید الان برای اسکرین میبینید. گفتم قبل از اینکه لیسنینگ ها رو گوش بدیم این واژگان رو ببینیم با هم دیگه. نمبر 1 head chef یعنی سرآشپز بچه ها. قسمت بعدی واژه بعدی میبینید که من نوشتم write versus write down چون این سوال خیلی از بچه ها هست. بچه ها write down specifically به صورت ویژه بچه یعنی یه چیزی رو شما بنویسید روی کاغذ و مثلا با این هدف که یادتون نره یا اون تکست بمونه. مثلا توی خود لیسنینگ میگه من رسیپی ها رو رایت داون میکردم یعنی یه چیزی رو به صورت ویژه بنویسید، نوت برداری کنید به نوعی در واقع. رایت یه عمل کلی است. حالا رایت آی رایت مثلا رایتینگ، ولی رایت داون که میگیم یه مقدار اسپسیفیک تر میشه. واژه بعدی اینسپایرینگ هست یعنی الهام بخش. surrounded یعنی احاطه شده. occasionally یعنی گاه به گاه. پیتا برد بچه یک نوع نان هست، حالا عکسش رو حتما سرچ کنید و ببینید. thick yogurt حالا ترجمه کنیم ماست غلیظ. یه چیزی بچه من فکر میکنم همون ماست چکیده خودمون باشه، یعنی زمانی که آب ماست گرفته میشه و اون ماست حالا غلظتش بیشتر میشه. و واژه رسیپی رو هم حالا گذاشتم دیگه، یعنی دستور در واقع غذا دیگه. آره اینم از این. حالا میریم من لیسنینگ ها رو پلی میکنم. برای پارت B که اولین پارت لیسنینگ هست گفته listen to part 1 of an interview with Mariana and check your answers to A. قرار هست بچه ما متوجه بشیم که این جمله ها چگونه کامل شد. اینها number 1 2 3 4 5. خب پس بعد از اینکه گوش دادیم من اینها رو پاسخهاشو میذارم و
قسمت C گفته listen again، دوباره گوش بدید و with a partner say anything else you can remember about each photo و با دوستتون صحبت کنید، بگین که در مورد هر عکس چه چیزی به یادتون میاد، که حالا این دیگه پارت سپیکینگ هست که خودتون بعد از لیسنینگ فیلم رو پاز بزنید و انجام بدین. اوکی، پس من اولین پارت این اینترویو رو پلی میکنم. 1.8 اینهاش it's here. 1.8 Part 1. With me today I have Mariana Livaditaki, head chef of Morito restaurant in London. Mariana, what was your favorite food when you were a child? Well, at home we ate a funny mixture, and because of my parents, fresh fish, bacon and eggs for breakfast on Sundays, and traditional apple pies. But my favorite was fish. We ate fish every day, which my dad caught. In fact, my dad still goes fishing every night. Wow. Yeah, we were really lucky because not all families could do that, could eat fish every day. Even on an island, fish is expensive, unfortunately. Did your dad catch fish for the family or for the restaurant? For both, except for lobsters. When he caught a lobster, he never sold it. It was always for us. We boiled it and ate it with lemon and olive oil. You don't need anything except lemon and olive oil when fish and seafood is really fresh. That's how I cook lobsters nowadays in the restaurant in Morito. Were you interested in cooking when you were a child? Oh, yes. I spent every evening in our restaurant, and instead of playing with the other children, I usually helped in the kitchen. I wrote down recipes which I wanted to cook for the family in a small blue notebook. So your love of food and cooking came from your parents? From my parents and also from my aunt, and from many inspiring ladies who surrounded me when I was growing up. My aunt, Thea Kula, had animals, a garden, olive trees, and grapes. In the summer, I often spent all day with her. She knew everything about wild food in Crete. She only ate what she had grown, or found, or made herself. Such a beautiful way to eat. Did you ever eat out as a child? Never in the evening, because our restaurant was open for dinner 7 days a week. But occasionally my mum used to buy me and my brother souvlaki for lunch, a sort of Greek sandwich with pita bread. Inside it has pork, tomato, red onion, and lots of thick yogurt. اوکی، این از این بخش بچه‌ها و شما دارید پاسخ‌های اون جمله ها رو میبینید، در واقع جاهای خالی از نمبر 1 تا نمبر 5 رو. اوکی، برای پارت سی دیگه بچه ها خودتون پاس بزنید و در مورد هر آنچه که به خاطر میارید در مورد این پیکچرها یک اسپیکینگ داشته باشید. اوکی، حالا بریم سراغ پارت دی که قراره به قسمت دوم این لیسنینگ گوش بدیم. من پرسش ها رو بخونم که بدونیم به چه چیزهایی قرار هست پاسخ بدیم. Number 1 گفته What 3 things did Mariana do before becoming a chef in London؟ میگه 3 تا کاری که ماریانا انجام داد قبل از اینکه توی لندن آشپز بشه. چیا بودن؟ Number 2 What was her first connection with the restaurant Moro؟ Why did she go back to it later؟ میگه اولین کانکشنی که با رستوران مورو داشت چی بود و چرا دوباره برگشت به اونجا؟ بعداً چرا دوباره برگشت به اونجا؟ Number 3 میگه که what happened 7 years later؟ میگه 7 سال بعد چه اتفاقی افتاد؟ Number 4 how is her restaurant Morito different from Moro؟ میگه رستورانش که موریتو هست چه تفاوتی با رستوران مورو داره؟ و number 5 how often does she go back to Crete؟ what happens when she has lunch with her old friends there؟ میگه چند وقت برمیگرده به کریت و چه اتفاقی میفته وقتی که
با دوستان قدیمیش اونجا نهار میل می نماید. خب حالا این قسمت رو با هم دیگه گوش میدیم. پرسش ها رو ببینید اینجوری. خب 1.9 let's go. 1.9 Part 2. So, did you always want to be a chef, to have your own restaurant? No, not at all. I wanted to be a psychologist. And when I was 18, I came to the UK to study at Kent University. Then I decided I didn't want to be a psychologist after all, and I went travelling for a bit. I'd saved some money at university because I worked in the evenings. I went all around Southern Europe and also to South America, to Ecuador. I tried all sorts of different dishes and fell in love with food again. So I went back to Crete and worked in our family restaurant for 2 years. Why did you come back to the UK? Well, I wanted to continue working as a chef, but I needed a bigger challenge. And when I was a student in the UK and I missed good food, I used to save money to go to London to have dinner in a restaurant called Moro. It wasn't Greek food, but it was Mediterranean, Spanish, North African, and I loved it. So when I came back to London, I went to Moro and I said, I want a job. And they gave me one. And what happened then? Well, really slowly, through hard work, and after 7 years, I became head chef. It was magic. And then the owners of Moro, Samantha and Samuel Clark, suggested that I help them open Morito. How is Morito different from Moro? It's the same inspiration, and many of the dishes are similar, but because I run the kitchen, I have been able to have more Cretan dishes on the menu, dishes from my childhood. This week, for example, I'm making dakos, a Cretan salad made with fresh goat's cheese, tomato and bread. Do you go back to Crete much? Yes, I go to Crete maybe 4 or 5 times a year. My family's restaurant is closed now, but I go out for lunch with my friends, the people I miss when I'm in London. Food comes and we share everything. We always order too much, and by the end of it, we feel incredibly full. Well, Mariana, it's been great talking with you, and thanks for coming in. Thank you very much for having me. اوکی اینم از این لیسنینگ و پاسخهایی که شما دارید میبینید. اوکی اینم از پارت لیسنینگ و در پارت ای بچه ها یک بخش اسپیکینگ داره که دیگه من نمیخونم. I'm sure you will do it. حتما این پارت اسپیکینگ رو انجام بدید و بچه ها باز تاکید میکنم وقتی دارید اسپیکینگ تمرین میکنید حتما صداتون رو ضبط کنید و بعد به صدای ضبط شده گوش بدهید و نقاط قوت خودتون و نقاط ضعف خودتون رو شناسایی بکنید در اسپیکینگ. و اگر شخصی هست که بتونه اینها رو برای شما، کسی که سطح زبانش از شما بالاتر هست بدین و گوش بده، خیلی بهتر هم خواهد شد که بگه به شما کجاها رو دارید درست میرید، خیلی خوب انجام میدین و کجاها رو دارید با ضعف پیش میرید. اوکی این هم از پارت لیسنینگ. و اما پارت 6 بچه پارت گرامر، سیمپل پرزنت و کنتینیوس رو با هم دیگه مقایسهش رو میبینیم که ببینیم چه تفاوتایی با هم داره، کاربرد سیمپل پرزنت کجاست و کنتینیوس کجاست و همچنین مبحث اکشن و نان اکشن وربز رو هم در پایان کتاب با هم دیگه یاد خواهیم گرفت.
حالا بریم سراغ پارت A. 3 تا جمله از همین اینترویویی که الان با هم دیگه گوش دادیم به ما داده و گفته به نظر شما کدام یک از این آپشن ها توی هر نمبر درست هست. مثلا برای نمبر 1 ما بایستی بگیم you don't need یا بگیم you aren't needing. این قسمت لیسنینگ داره بچه ها. من پلی میکنم، اجازه بدین قسمت رو پلی کنم، ولی شما الان فیلم رو پاز بزنید، انجام بدید و بعد برگردین چک بکنید بچه ها. 1.10 مطمئن هم هستم که خیلی سریع انجام میدید. It's very easy. 1.10. 1. You don't need anything except lemon and olive oil when fish and seafood is really fresh. 2. This week, for example, I'm making dakos, a Cretan salad. 3. I go to Crete maybe 4 or 5 times a year. اوکی، این از این. حالا میریم صفحه 132 بود ببخشید. 132 ببینیم که کاربرد هر کدوم از این فعل ها کجاها هست صحبت کنیم. توی پارت اول بچه در مورد simple present اومده توضیح داده، بعد میاد present continuous رو میگه و بعد هم در مورد action و non action verbs صحبت می کند. یک مبحث دیگه هم این آخر گفته افعال حسی که حالا به وقتش براتون توضیح خواهم داد. بریم حالا این پارت اول رو با هم دیگه بخونیم. simple present، بذارید بزرگتر کنم این قسمت رو. بچه simple present میدونید دیگه بیسیک ترین حالت فعل هست بدون اینکه عامل گذشته داشته باشه، مثلا ایدی داشته باشه، ing داشته باشه، نمیدونم یا هر عامل دیگه ای. بیسیک ترین حالت فعل، مثال هاش مثلا فعل live، eat، اینجا میبینید چند نمونه، wear، work، open، close، دیگه نمیدونم write، listen، اینها رو میگیم شکل ساده فعل. و کاربردش در جمله چگونه بود که مطمئنم از من بهتر میدونید. subject به اضافه فعل و حالا ادامه جمله. مثال ها رو نگاه کنید. I live in New York، من زندگی میکنم در نیویورک. She works in a restaurant. چرا she works بچه توی فعلش اومده اس گرفته؟ چون اگر خاطرتون باشه که یقینا هست، برای سوم شخص در simple present ما s یا es اضافی می کردیم. حالا اینجا فقط s نیاز داریم. یه فعلی مثل go es نیاز داره. She goes to school مثلا. خب اینا حالتهای مثبتشه. و برای منفی کردن simple present بچه چی کار می کردیم؟ برای مثلا منفی کردن همین جمله I live in New York ما به یک فعل کمکی نیاز داریم دیگه. و فعل کمکی برای simple present چی بود؟ do بود بچه. خب حالا بخوایم منفی کنیم، اون عامل منفی که not هست اضافی میشه به do. I do not live in New York یا شکل خلاصه شدهش I don't live in New York. و برای سوم شخص بچه ها فعل کمکی چی بود؟ does. و اگر بخوایم منفیش کنیم، عامل منفی همون not اضافی میشه به does. She doesn't work in a restaurant or she doesn't work in a restaurant. و زمانی که does بچه اضافی میشد به جملمون، s از آخر فعل حذف میشد. اوکی؟ اینا چیزهایی هست که دیگه فقط من دارم مرور میکنم. برای سوالیش هم بچه باز هم به همون فعل کمکی نیاز داریم. مثلا من میخوام این جمله رو بیام سوالی کنم I live in New York. عامل که نه، اون فعل کمکی که نیاز داریم چیه؟ do. خب میذاریم do رو do، I تبدیل میشه به you، do you، بعد live هم که همون شکل ساده خواهد بود. do you live in New York؟ دیگه شما توی نیویورک زندگی میکنید. و در پاسخش هم بچه ها یادتون هست که چی میگفتیم اگر مثبت بود؟ yes I do، اگر منفی بود no I don't. حالا اگر بخوایم اینو سوالی کنیم Does she work in a restaurant؟
میبینید بچه وقتی داز میاد فرقی نمیکنه چه مثبت باشه، سوالی باشه، چه منفی باشه، اس از آخر فعل حذف میشه. Does she work in a restaurant؟ اگر جواب مثبت بود yes she does. اگر منفی باشه no she doesn't. اوکی؟ این کلیت simple present که میدونم بهتر از من بلد هستین ولی گفتم یک یادآوری بشه. خب حالا جمله ها رو هم بخونیم. Number 1 I live in New York. She works in a restaurant. We don't eat meat. Jack doesn't wear glasses. ببینید بچه جمله منفی، جمله مثبت، منفی، سوالی. Where do you live؟ کجا زندگی میکنید؟ Does the supermarket open on Sundays؟ میگه سوپرمارکت روزهای یک شنبه باز میکنه. آیا؟ حالا اگه جواب مثبت باشه yes it does. اگر منفی باشه no it doesn't. Number 2 she usually has cereal for breakfast. حالا بچه فعل های خواستم بگم فعل بیقاعدم حالا اومده گفته. فعلی مثل have که در حالت با بقیه ضمایر به جز she و he و it have هست، مثلا I have lunch, you have lunch, they have lunch, we have lunch. در حالت سوم شخصش بیقاعد است، es اضافی نمیشه، کلا فرم فعل عوض میشه دیگه، has میشه. She usually has cereal for breakfast و I'm never late for work. اینجا بچه فعل simple present فعل to be رو در واقع آورده، am, is, are. و جمله بعدی we only eat out about once a month. ما معمولاً یک بار در ماه میریم بیرون غذا میخوریم. خب اینا فکر میکنم واضحه بچه ها و گرامری هست که واقعا میدونید دیگه. من بیشتر از این فکر نمی کنم نیاز باشه روی این گرامر تایم بذاریم. حالا بریم این بولت پوینت ها رو هم بخونیم در مورد سیمپل پرزنت، کاربرد سیمپل پرزنت چی هست، کجا استفاده کنیم و بعدش هم که پرزنت کنتینیوس رو با این مقایسه میکنیم. خب Number 1 گفته we use the simple present for بچه اینا رو هایلایت کنید توی کتاباتون for things that are always true or happen regularly. ما حال ساده رو برای کارهای یا چیزهای استفاده میکنیم که همیشه درسته. منظورش مثلا میتونه scientific facts باشه بچه ها، فکت های علمی، مثلا the sun rises every morning. اوکی این یک حقیقت علمیه، در نتیجه ما از simple present بایستی استفاده کنیم. یا مثلا آب در دمای 100 درجه می جوشد. خب این یک حقیقت علمیه، always true هست. البته میتونه حالا با توجه به ارتفاع در دماهای مختلف به جوش بیاد. یه مثال حالا من زدم همینطوری. یا یک کاری که الزاماً علمی نیست، یک کاری که شما به صورت روزانه دارید اون رو انجام میدین. اوکی؟ ما simple present رو استفاده میکنیم. این قسمت گفته که remember the spelling rules for third person singular, for example lives, studies, watches. این در مورد اسپلینگ بچه سوم شخص هست. زمانی که اس سوم شخص به فعل اضافه میکنیم بعضی فعل ها فقط اس میگیرن، مثل live که تبدیل میشه به lives، یا بالا work رو داشتیم که works میشه. بعضی فعل ها بچه es میگیره که مثال زدم بالا go goes، یا مثلا فعلی مثل watch watches. بعضی فعل ها بچه آخرش y داره و این y ابتدا تبدیل میشه به I و بعد es اضافی میشه studies. این هم از این. بولت پوینت بعدی گفته remember the word order for questions. حواستون به این ترتیب واژه توی سوال باشه. question word، ابتدا question word رو میگیم، بعد auxiliary رو میگیم، بعد subject رو میگیم، بعد هم base form of the verb که بالا مثال هاش بود. این question word مون بچه ها where question word، do auxiliary مونه، بعد subject، بعد هم چیه؟ شکل ساده فعل. من چند تا مثال دیگه میگم. Where do you live? What time do you wake up in the morning مثلا. یا
where does she work. یا اگه بخوایم yes no question بگیم بچه ها do you play soccer. حالا جوابتون میتونه yes I do باشه یا no I don't. یا اگه بخوام سوم شخص سوال yes no بسازم does she know how to مثلا practice the piano. Does she know how to practice the piano. میدونه که چگونه بایستی پیانو رو تمرین کنه. یا مثلا does she speak another language. اون خانم لنگویج دیگه صحبت میکنه. یه مثال دیگه هم بگم does he study at a university. اون آقا توی دانشگاه داره درس میخونه. این هم چند تا مثال دیگه که برای حالت سوالی گفتم خدمتتون. حالا اینجا خودش هم مثال زده. Do you know David? What time does the movie start? اینم از این. Number 2. We often use the simple present with adverbs of frequency. Adverb of frequency بچه قیدهای تکرار هستن. اینها رو می نویسم. مثل قیدهایی مثل که خودش حالا گفته usually, never, always, often, یا often, seldom, rarely, never. اینها بچه چی هن؟ adverbs of frequency هستن. یعنی دفعات تکرار یک کار رو به ما میگن. مثلا I always go to school. من همیشه میرم مدرسه. I never go to school. من هرگز نمیرم مدرسه. I usually go to school. من معمولاً میرم مدرسه. دفعات تکرار رو به ما نشون میده. Adverb of frequency یا اینجا گفته or expressions of frequency عبارتهای تکرار. For example, every day, once a week, twice a week بچه twice a month, once a month, 3 times a year. این اصطلاحات و adverb of frequency رو ما با simple present استفاده میکنیم. چون اگه اینجا یادتون باشه number 1 میگه یه چیزی که همیشه یه چیزی که به صورت regular داره اتفاق میفته. حالا این regular بودنش میتونه مثلا 3 بار در سال باشه، 2 بار در هفته باشه، 1 بار در ماه باشه. در نتیجه ما adverb of frequency یا expression of frequency رو با simple present استفاده میکنیم. مثال میزنم. I usually go to museum. من معمولا میرم موزه. یا مثلا I visit my grandma once a week. ببینید بچه I visit my grandma once a week. من هفته یه بار مادر بزرگم رو ملاقات میکنم. یا مثلا she never tries to be better. اون هرگز تلاش نمیکنه که بهتر بشه. یا مثلا they always drink water at the gym. اونا همیشه آب می نوشن در باشگاه. اوکی؟ این هم از این. حالا نکته‌ای که در مورد adverb of frequency باید رعایت بکنیم، جایگاه adverb of frequency در جمله هست. Adverbs of frequency go before the main verb and after be. من مثال میزنم بچه. I always go to school. ببینید جمله رو I always go to school. اول که سابجکته، اون سابجکته که هیچ. میبینید بعد از I بلافاصله adverb of frequency اومده که قبل از فعل اصلیمون هم هست. Before the main verb بچه ها. اوکی؟ اگر پس فعل جمله یک فعل اصلی باشه، main verb باشه، اون adverb of frequency پیش از فعل می آید. یعنی adverb of frequency به نوعی ارجحیت داره بر main verb. اما اگر فعل ما to be باشه، am, is, are, was, were، اینها باشه، ابتدا اون to be میاد، اون فعل to be میاد، بعد adverb of frequency میاد. اوکی؟ مثال میزنم.
She is always the best in the class. اون همیشه بهترینه توی کلاس. ببینید جمله رو. She is always the best in the class. ابتدا فعل to be و بعد هم adverb of frequency. حواستون به اینها باشه. و آخرین بولت پوینت دیگه برای این قسمت گفته expressions of frequency usually go at the end of the sentence or verb phrase. اینم بچه هایلایت کنید. میگه حالا اصطلاحات تکرار، عبارت‌های تکرار معمولا در پایان جمله میاد. اون جمله که گفتم I visit my grandma once a week. ببینید دوباره اینو می نویسم I visit my grandma once a week. آخر جمله اومد. اوکی؟ این هم از این. ببینم نکته دیگه هم هست. دیگه نه دیگه هر چی بود گفتم. حالا بازم اگه سوال دارید بچه خب بپرسید حتما توی کامنت ها. حالا بریم سراغ present continuous و مقایسه داشته باشیم بین این فعل و simple present. present continuous که فرمولش چی هست بچه ها؟ subject به اضافه یک فعل to be، فعل to be present باشه چون داریم در مورد present صحبت میکنیم. am is are به اضافه اون فعل اصلیمون، حالا هر فعلی ممکنه باشه. حالا ing هم اضافی میشه به فعل اصلی. مثلا I am eating in a restaurant at the moment. الان دارم توی رستوران غذا میخورم. I am teaching. I am recording a video مثلا. She is talking on the phone. میبینید که ساختار present continuous. They are going مثلا they are going on a trip. دارن به یک سفر میرن. They are going on a trip. اوکی؟ این ساختار کلی present continuous. و شکل منفیش چگونه است بچه‌ها؟ چون که ما فعل to be داریم حالا توی این structure توی present continuous، دیگه فعل کمکی دیگری نیازی نیست برای منفی کردن یا برای سوالی کردن. در نتیجه اون عامل منفی که not هست اضافی میشه به همون فعل to be. مثلا I am teaching، این مثبته. حالا میخوام منفیش کنم. I'm not teaching یا I am not teaching. یه مثال دیگه. She is working right now. She is not working right now. یا شکل خلاصش She isn't working right now. یا مثلا they are going on a trip. They aren't going on a trip. یا they're not going on a trip. این هم از شکل منفیش. و حالت سوالیش هم بچه چون دوباره فعل to be داریم، فعل to be میاد ابتدای جمله قرار میگیره. مثال های کتاب رو دقت کنید. Is your sister still going out with Adam? ببینید ابتدا فعل to be، subject، فعل ing و ادامه جمله. مثال از خودم بگم Are you teaching؟ مثلا حالا بخوام اگه سوال WH بسازم Where are you teaching؟ What time؟ البته where are you teaching زیاد رایج نیست، مگه در لحظه باشه مثلا where are you teaching یا در مورد اون تایم خاص باشه، یک پیریود خاص باشه. Where are you teaching؟ What time are you teaching مثلا. اوکی؟ خب این هم از present continuous. بذارید جمله کتاب رو هم بخونم. Is your sister still going out with Adam؟ خب این جمله سوالی هست. سوال yes نوعی هم هست بچه. سوال بله خیر هست. در پاسخ به این سوال ما یا باید بگیم yes she is یا no she isn't. اوکی؟ B no they broke up. She isn't going out with anyone now. شکل منفیشو ببینید بچه. فعل to be به اضافه not شده. جمله بعدی the phone's ringing. تلفن داره زنگ میخوره. Can you answer it؟ جمله بعدی house prices are going up very fast right now. میگه قیمت خونه داره
خیلی سریع میره بالا. در حال حاضر خیلی سریع داره میره بالا. خب ببینیم که بولت پوینت هایی که برای پرزنت کنتینیوس گفته چیا هست. اینجا اوکی. خب اولین بولت پوینت We use the present continuous, not the simple present, for actions in progress. بچه اینو هایلایت کنید. یعنی یک کاری که الان در حال انجامه. At the time of speaking. زمانی که دارید در مورد اون کار صحبت میکنید، اون کار در حال انجام هست. در نتیجه ما present continuous استفاده میکنیم. For example, things that are happening now or around now. یک کاری که الان داره اتفاق میفته یا در همین حول و حوش داره. مثلا این روزها دیگه I'm not teaching these days. این روزها دیگه من درس نمیدم. اوکی؟ یا اگه منظورم همین لحظه باشه I'm not teaching at the moment. I'm free. من الان درس نمیدم. اوکیم. وقتم آزاده. اوکی؟ این از این. بولت پوینت بعدی ببخشید این قسمت رو نگفتم. These are usually temporary, not habitual و action هم هستن. گفته اینها معمولا این اکشن ها وقتی present continuous استفاده میکنیم کارهایی هستن که موقتن بچه ها و کارهایی که عادت شما نیستن و اکشن هم هستن. فعلای اکشن. حالا الان میگم که اکشن چیه توی قسمت بعدی. بولت پوینت بعدی میگه که remembered spelling rules. باز هم برای speaking rule اومده. گفته زمانی که میخوایم ing رو اضافه کنیم به یک فعل یا ing به صورت نرمالش اضافی میشه مثل studying بدون هیچ گونه تغییری در فرم فعل اصلی study هست و بعد ing اضافی شده، یا مثلا go going، یا مثلا work working، help helping، هیچ تغییری در فعل اتفاق نمیفته. و یا اگر فعل به ای بچه ختم بشه مثل فعل live، ای ابتدا حذف میشه و بعد ing اضافی میشه living. و یا اگر فعل ما آخرش یک کانسوننت باشه و قبل از این کانسوننت یه واول باشه مثل فعل get، وقتی میخوایم ing اضافی کنیم ابتدا اون کانسوننت دابل میشه و بعد ing getting. یا مثلا swim آخرش یه دونه کانسوننت دیگه، درسته؟ swim sound. قبل از اون کانسوننت هم چیه؟ واول، صدای ای هست دیگه، درسته؟ در نتیجه وقتی میخوایم ing اضافی کنیم ام دابل میشه swimming. مثال دیگه فعل sit بچه ها، sit میبینید که آخر فعل چی هست؟ تی، صدای ت هست، بعد نه، یعنی قبلش هم یه دونه واول هست. حالا بخوایم ing اضافی کنیم ابتدا تی رو دابل میکنیم و بعد ing رو اضافی میکنیم. و آخرین bullet point we also use the present continuous for future arrangements که حالا اینو توی درس بعدی میخونیم بچه ها. present continuous بچه ها منحصراً برای چیز نیست، برای زمان حال، کاری که در لحظه یا این روزها داره انجام میشه. حتی برای future arrangement هم، یعنی برنامه های آینده، برنامه‌ای که در موردش مطمئن هستیم و در آینده میخوایم انجام بدیم، ما present continuous رو استفاده میکنیم که درس بعدی اینو بهش اشاره خواهیم کرد. و اما مبحث دیگری که از این گرامر ممکنه جدید باشه برای شما، مبحث اکشن و نان اکشن verbs هست بچه ها. جمله ها رو بذارید بخونم. من یه مقدار آب بنوشم بچه ها. بچه‌ای که از کتاب قبلی دارن فالو میکنن منو میبینن وسط فیلم اونجا خیلی سرفم میگرفته. حالا خدا رو شکر تا الان که سرفه‌ای در کار نبوده. خدا رو واقعا سپاس. خب بریم جملات این بخش رو بخونیم با هم دیگه. گفته What are you looking for؟ دنبال چی داری میگردی؟ My car keys. دنبال کلیدای ماشینم. I'll help you in a minute.
but I need them now. من اونا رو الان لازم دارم. I need. ببینید بچه ها کجاها ing استفاده شده کجاها نشده که دلیل داره. What are you cooking? It smells delicious. فعل smell رو ببینید. cooking رو ببینید. I'm making pasta. Great. I love pasta. خب حالا توضیحات رو بخونم و همونجا دیگه توضیح بدم اکشن چی. verbs that describe actions بچه میگه فعلی که توصیف میکنه یک اکشنی رو یک عملی رو داره توصیف میکنه ما به اینها میگیم چی؟ action verbs. For example cook پختن make درست کردن can be used in the simple present or continuous. فعلای اکشن رو بچه ما میتونیم هم به حالت simple present استفاده کنیم هم continuous. I'm making lunch دارم نهار درست میکنم. I usually make lunch on the weekend. میبینید که make رو در دو حالت استفاده کرده هم continuous استفاده کرده و هم به صورت simple present. داستان اکشن ورب. یه بار دیگه میگم بچه اکشن ورب یعنی یه فعلی که در واقع دارین شما یک عملی رو انجام میدین. غذا پختن، راه رفتن، صحبت کردن، گوش دادن، اینها میشه اکشن ورب. اکشن ورب ها رو ما میتونیم بچه ing اضافه بکنیم. اکشن ورب ها برای استفاده در قالب continuous اوکی هستند. اوکی. حالا بریم بعدی. verbs that describe states or feelings. میگه فعل هایی که توصیف میکنن حالت رو نمیدونم احساس رو بچه ها وقتی احساس رو دارن توصیف میکنن داخل پرانتز خودش هم بولد نوشته not actions. اکشن یا یک عملی رو توصیف نمی کنن. ما به این فعل ها میگیم فعل های non-action یا stative verbs هم بچه ها میگیم. non-action verbs یا stative. حالا اینجا نگفته stative or stative. نه نگفته. For example be, need, love اینا non-action مثلا دوست داشتن نیاز داشتن یا خود داشتن بچه ها مثلا حالا داشتن اومده توضیح داده بعدن اینا اونجا توضیح میدن. اینجا چند تا مثال دیگه هم زده به این فعل ها. بس فعلی که داره احساسات رو بچه ها توصیف میکنه اینها non-actionن و فعل های non-action رو ما نمیتونیم معمولا در قالب present continuous کلا فرم continuous استفاده کنیم. اوکی؟ نمیدونم متنفر بودن دوست داشتن به خاطر آوردن نمیدونم دیگه فعل love like احتیاج داشتن ترجیح دادن اینها فعلایی هستن که ما بهشون میگیم non-action و اینها رو ما در قالب ing نمیتوانیم معمولا استفاده نمی کنیم. bullet point بعدی common non-action verbs are حالا مثال زده agree, be, believe, belong, depend, forget, hate, hear, know, like, love, matter, mean, need, prefer, realize, recognize, remember, seem, suppose و want. این فعل ها رو مثال زده که فعل های non-action رایج هستند در زبان انگلیسی که یاد بگیرید بچه ها اینها رو. این فعل ها رو معمولا ما در حالت ساده استفاده می کنیم به صورت ing دار استفاده نمی کنیم. I need water مثلا میگم من حتی در لحظه حال آب لازم دارم به آب نیاز دارم نمیگم I am needing water. I need water right now. اوکی؟ یا مثلا I like this color. مثلا دارم به یک تیشرتی نگاه میکنم I love this t-shirt نمیگم I am loving this t-shirt. یا مثلا منفیش اصلا دارم یک نمیدونم منظری رو نگاه میکنم یک چیزی رو نگاه میکنم I don't like it دوست ندارم نمیگم I am not liking it حتی اگر در لحظه باشه. اوکی؟ این از non-action verbs. حالا ببینیم bullet point آخر چی گفته. verbs of the senses بچه افعال حسی چیا هستن؟ are usually also non-action. For example look, smell, taste and sound. اینها هم بچه ها فعلای non-action در نظر گرفته میشن
اینجا look بچه به معنی نگاه کردن نیست. وقتی فعل حسی هست یعنی به نظر رسیدن. Oh, it looks great. عالی به نظر میرسه. یا فعلی مثل smell. فعل هایی که در واقع مربوط به حواس پنجگانه ما هستن. The food smells delicious مثلا. مو هم میتونه delicious باشه دیگه، نه؟ آره دیگه. Am I right? اگه اشتباه میکنم بگید بچه. یا بگیم it tastes delicious. و بعد از این فعل ها بچه ما adjective استفاده میکنیم. چون کتاب دیگه توضیح زیادی نداده، من هم حالا دیگه روش زیاد مانور نمیدم، ولی این فعل ها رو زمانی که تو جمله استفاده میکنیم نکته اول در نظر بگیرید که اینها فعل های افعال حسی هستن. به اینا میگیم verbs of senses. حواس مربوط به حواس پنجگانه هست و زمانی که اینها رو استفاده میکنیم ما بعدش یک adjective استفاده میکنیم. توی جملاتی که از ابتدا یاد گرفتیم هم اینها بوده. مثلا it sounds amazing. Oh, it looks perfect. ببینید بچه بعد از این فعل ها adjective استفاده میکنیم. یا مثلا oh, you look beautiful today. امروز زیبا به نظر میرسی. This food tastes amazing. این غذا طعمش فوق‌العاده است. یا مثلا this perfume smells awful. این عطر خیلی بوی بدی داره. به این صورت. پس فعل های حسی هم بچه هم نان اکشن در نظر گرفته میشن و اینکه بعد از این فعل ها ما یک adjective استفاده میکنیم که اون حس رو توضیح بدیم. حس مثلا بویایی رو، اون حسی که داریم بو میکنیم. مثلا this place smells چه فعلی مثلا، چه adjectiveی بگم؟ this place smells disastrous مثلا، خیلی بوی فاجعه ای اینجا میاد مثلا. okay, this view looks terrific. این ویو خیلی عالی، خیلی جذاب به نظر میرسه. این هم از افعال حسی. حالا در پارت پایانی گرامر توی این باکس اومده توضیح داده که افعالی که میتونن هم اکشن باشن و نان اکشن. فعل have یکی از اونهاست که بر همین اونجا توضیح ندادم. A few verbs have an action and non-action meaning. میگه یه تعدادی از فعل ها هم معنی اکشن دارن هم نان اکشن. بچه برای مثال دو تا فعل have و think رو آورده. I can't talk now. الان نمیتونم صحبت کنم. I'm having lunch. اکشنه. خب بذارید من اینو توضیح بدم. بچه have رو جمله بعدی رو هم بخونم که بهتر متوجه بشید. I have a cat now. non-action possession. ببینید بچه have زمانی که به معنای خوردن یا آشامیدن باشه فعل اکشن به حساب میاد. اما اگر داره یک مالکیتی رو یا possession رو بیان میکنه اونجا دیگه نان اکشنه. وقتی شما میخواید بگید من یک گربه دارم نمیگید I'm having a cat. I have a cat. I have money. She has lots of money. مثلا نمیگیم she is having lots of money. okay? یا مثلا they have a sport car. نمیگیم they are having a sport car. البته میتونیم بچه باز هم ing دار استفاده بکنیم ها، ولی حالا رایج نیستم که نمیشه بگیم. به وقتش بچه اینو توضیح میدم بهتون، میخوام که گیج نشید. فقط در همین حد بدونید زمانی که have به معنای خوردن و آشامیدن باشه اکشنه میتونید ing استفاده کنید باش. وقتی داره یک مالکیت رو بیان میکنه ترجیحاً ing رو استفاده نمی کنیم باش. و همچنین فعل think بچه. What are you thinking about? Action. Think about something. I think this music's great. Non-action. Opinion. زمانی که بچه فعل think واقعا شما دارید عمل فکر کردن رو انجام میدید. مثلا من نشستم اینجا حواسم به هیچ جا نیست، یکی میاد میگه oh what are you thinking about. داری به چی فکر میکنی؟ یعنی واقعا دارم به یه چیزی فکر میکنم، توی ذهنم یه چیزایی میگذره.
وقتی واقعا به صورت عملی دارید فکر میکنید، ذهن درگیر فکره، اون میشه اکشن و اینجا ما میتونیم ING استفاده بکنیم با فعل think. اما زمانی که داریم فعل think رو استفاده میکنیم که نظر بگیم یا نظر بپرسیم، اینجا دیگه فعل think non action حساب میشه. What do you think of this music مثلا؟ در مورد این موسیقی چی فکر میکنی؟ I think this music's great. I think it's awful. I think it's amazing. اوکی؟ اینم از این. فکر میکنم واضح هست دیگه. حالا نمیدونم اگر با سوالی دارید حتما در پارت کامنت ها بپرسید بچه های عزیز. بریم بچه سراغ تمرین های گرامر. Part A گفته که circle the correct form simple present or continuous. مثالی که زده I don't believe that you cooked this meal yourself. چرا بچه اومده simple present رو استفاده کرده؟ چون believe در بالا گفتیم که در قسمت بالا گفتیم که یک non action verb هست. در نتیجه non action verb ها رو ما به صورت ing استفاده نمی کنیم. اوکی؟ Number 1. Come on, let's order. The waiter is coming. خب فعل کام بچه یک فعل اکشن هست و چون داره به اومدن ویتر در اون لحظه اشاره میکنه، اینجا ing رو استفاده میکنه. میگه گارسون داره میاد، زود باش سفارش بده. Number 2. Kate doesn't want یا isn't wanting. Want بچه چی هست؟ فعل non-action. در نتیجه doesn't want درست هست اینجا. Kate doesn't want to have dinner. نه اینو من یه لحظه children دیدم بچه. No, she isn't hungry. Okay. Number 3. The head chef is sick so he doesn't work یا isn't working today. چون بچه یک اتفاق تمپرری هست و این امروز این اتفاق افتاده، فعل ing رو در واقع استفاده میکنیم continuous. این بالا گفتیم که وقتی یه چیزی تمپرری هست، در اون یه بازه خاصی مثلا اتفاق افتاده، یک چیزی که عادت نیست، در نتیجه اینجا چی استفاده میکنیم؟ شکل ing. The head chef is sick so he isn't working today. Number 4. The check very high to me. seem بچه چی بود؟ فعل حسی بود دیگه. در نتیجه ing استفاده نمی کنیم. The check seems very high to me. Number 5. We've had an argument so we don't speak or aren't speaking to each other right now. Right now اینجا بچه واژه کلیدی هست، عبارت کلیدی هست. در نتیجه ما ing form رو استفاده میکنیم. We've had an argument میگه ما با هم یک دعوایی کردیم، در نتیجه الان با هم صحبت نمی کنیم. Number 6. My mom. اینجا فعل think بچه دیگه، چون ایدیا رو داره بیان میکنه، یک ایده رو، نظر رو داره بیان میکنه، فعل نان اکشن هست، در نتیجه به صورت سیمپل استفاده میشه. My mom thinks my diet is awful these days. Number 7. Do we need هم که بچه فعل نان اکشن هست دیگه، ing براش معنایی نداره در اینجا. Do we need to go shopping today? Number 8. Can I call you back? I'm having lunch right now. فعل have بچه اینجا فعل اکشنه، چون به معنای غذا خوردن هست، یک اکشنی داره اتفاق میفته. در نتیجه با توجه به واژه right now، عبارت right now، ما شکل ing رو استفاده میکنیم اینجا. Number 9. I didn't used to like oily fish but now I love it. فعل love بچه در مورد این فعل ها بهتون گفتم، حتی اگر در لحظه حال داره اون حس شما رو بیان میکنه، باز هم ما شکل ساده رو استفاده میکنیم. چون به این زمان مربوط به این زمان هست، ما نمیتونیم بگیم I'm loving it. No, I love it.
و number 10 your cake is wonderful it tastes like one my mother used to make. میگه کیکت عالیه، خارق العاده است، مزه اون مثل اون کیکی که مامانم عادت داشت درست کنه مزه میده، یک همچین مزه ای داره. این هم که فعل حسیه و دیگه شکل ساده simple present استفاده میکنیم بچه. بریم سراغ پارت بی. گفته complete with the simple present or present continuous forms of the verbs in parentheses. Okay. خب we don't go to Chinese restaurants very often. خب اینو که خودش حل کرده. حالا بچه اینجا یه سوال ممکنه براتون پیش بیاد، این واژه مگه adverb of frequency نیست و باید اینجا استفاده میشد قبل از فعل اصلی؟ چون بچه با very اومده یه قید دیگه بهش اضافی شده. very بچه ها یک degree adverb هست، یعنی یک درجه اضافه میکنه به اون واژه بعدش. مثلا من میگم beautiful زیبا، very beautiful خیلی زیبا، یک degree یا درجه اضافه میکنه به اون واژه بعدش. حالا اون واژه میتونه adjective باشه یا adverb. در نتیجه اینو آورده آخر جمله. خب number 1 چی میگه؟ I have high cholesterol so I never eat fried food. میگه من کلسترول بالا دارم، بنابراین هرگز غذاهای سرخ شده نمیخورم. adverb of frequency داریم دیگه بچه ها که بالا گفتیم adverb of frequency با simple present استفاده میشه. در نتیجه I never eat fried food. خب number 2 are you taking any vitamins right now؟ میگه در حال حاضر داری ویتامین مصرف میکنی؟ number 3 don't eat the spinach if you don't like it. like فعل چیه بچه ها؟ نان اکشنه. در نتیجه بدون ing استفاده میشه، simple form استفاده میشه و گفته منفی استفاده کنید. در نتیجه don't like. number 4 فعلی که به ما داده فعل no هست بچه ها، اکشنه یا نان اکشنه؟ آفرین نان اکشنه، پس میدونیم که ing نباید استفاده کنیم. متناسب با simple present باید جمله رو سوالی کنیم. ببینیم subject چیه؟ your boyfriend. auxiliary مناسبش چیه؟ does. Does your boyfriend know how to cook fish? number 5 once a week بچه ها عبارت کلیدی هست اینجا، expression of frequency هست. در نتیجه ما simple present استفاده میکنیم. we order take out pizza once a week. okay. number 6 فعل ها رو نگاه کنید، action verb، اینم که non action verb فعل حسیه. what is your mother making؟ مامانت چی داره درست میکنه؟ it smells delicious. بوی خیلی خوبی داره. number 7 you look sad. اینجا بچه look فعل حسی هست، به معنی نگاه کردن نیست، به معنی به نظر رسیدنه. میبینید گفتم بعد از فعلای حسی ما adjective استفاده میکنیم. تو به نظر غمگین میای، غمگین به نظر میایی. what are you thinking about؟ داری به چی فکر میکنی؟ اینجا think بچه فعلی هست که داره واقعا اکشن فکر کردن رو در واقع فوکس میکنه. در نتیجه ما به صورت ing استفاده میکنیم. و number 8 diet in my country. I think اینجا think دیگه بچه ها فکر کردن نیست، نظره، چون نظره نان اکشنه و چون نان اکشنه ing نمیگیره و simple form استفاده میشه. I think the diet in my country is getting worse. به نظر من رژیم غذایی توی کشور من داره بدتر میشه. number 9 how often. باز how often داریم بچه ها. وقتی how often داریم تو پاسخ ما adverb of frequency داریم یا expression of frequency داریم. در نتیجه بایستی simple present استفاده کنیم.
How often do you eat seafood? چند وقت به چند وقت غذای دریایی میخوری؟ اغلب چه مواقعی سیفود میخوری؟ مثلا پاسخش بچه ها میتونه اینجوری باشه. I eat seafood once a week. I usually eat seafood. خب و نمبر 10 usually داریم بچه ها پس simple present و نگاتیو گفته استفاده کنید. I don't usually cook red meat. چون don't بچه auxiliary هست مثل فعلای to be ارجحیت داره بر adverb of frequency. ابتدا اونو میاریم توی اینجا خالی اول I don't، بعدم که adverb of frequency usually و بعدم فعل اصلی یا main verb. I don't usually cook red meat. اوکی این هم هست. این دیگه بچه پایان درس خواهد بود. برگردیم صفحه 8. دیگه پارت های بعدی بچه speaking هست. من دیگه این بخش ها رو کار نمی کنم. این بخش ها رو مطمئنم خودتون دیگه میتونید انجام بدین. دیگه حتی خوندم و ترنسلیشنش رو هم دیگه مثل کتاب 2 انجام نمیدم و این دیگه کاملا بر عهده خودتون هست. و همونطور که بچه توی اون ویدیوی قبل بهتون گفتم در مورد آنچه که کار میشه و آنچه که کار نمیشه اگر سوالی دارید حتما توی پارت کامنت ها بپرسید. اوکی that's it. اینم از 1A از کتاب امریکن انگلیش فایل 3 third edition. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. اگر فکر میکنید کسی نیاز داره به این ویدیو حتما با افراد دیگه با اون شخص شیر کنید و در این چرخه آموزشی و نیکی و یادگیری سهیم باشید. اوکی همتون رو به خدای بزرگ میسپارم بچه ها. Have a very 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 lovely time and see you soon.